دوستان عزیز بهایی، الله حفظ. در این نوار نمونه های چند از نصوص مبارکه الهیه نازل از قلم حضرت بهاءالله و حضرت عبدالبها و حضرت ولی امرالله درباره دیانت مقدس اسلام، قرآن مجید و حضرت خاتم انبیا و رسول اکرم و ائمه اطهار به سمع دل و جان آن یاران حضرت رحمان میرساند تا مزید بر آگاهی و اطلاع گردد و بیش از پیش مورد توجه قرار گیرد. در این نوار بدون آن که درباره هر یک از بیانات الهیه توضیحی دهد و یا تشریحی نماید، عین نص مبارک فقط زیارت می‌گردد. النهایه سعی شده مضمون و مفاد بعضی از بیانات الهیه را که به زبان عربی است بیان نماید تا همه دوستان، حتی آنان که عربی نمی دانند، به متن آثار الهیه پی برند. در این نوار در نهایت اختصار به ذکر نمونه هایی از این آثار مقدس می پردازند. حضرت بهاءالله در یکی از آثار مبارکی خیش درباره قرآن مجید می فرمایند: در کتاب مبین رب العالمین جمیع ناس را به لقای خود وعده فرموده. در لوحی دیگر می فرمایند: در کتابی که ترک نشد از آن امری، می فرماید ان الشجره الزقوم طعام الاسیم. در جای دیگر از آثار مبارکه می فرمایند: هر کس تصدیق فرقان ننمود، فی الحقیقه مصدق کتب قبل از فرقان هم نبوده. در بیانی دیگر از حضرت بهاءالله درباره قرآن مجید است که می فرمایند: نشهد به ان کلماتهی تاماتون و فی کل کلمت منها سترت معانی و مطلع بها احدون الا نفسه و من اندهو علم الكتاب لا اله الا هو المقتدر العزیز الوهاب. مضمون بیان مبارک به فارسی چنین است: شهادت می دهم به این که کلمات او کامل است و در هر کلمه معانی بسیار مستور است که هیچ کس به آن آگاه نیست الا نفس مقدس خودش و کسی که علم کتاب نزد اوست. نیست خدایی جز او که مقتدر، عزیز و بخشنده است. حضرت عبدالبها در بیانی می فرمایند: در قرآن آیاتی مصرح نازل که مخالف آراء حکمیه و مسائل فنیه و قواعد ریاضیه اهل فنون آن عصر بود، لذا همچه گمان شد که این نصوص الهیه خلاف واقع، زیرا مخالف قواعد فنیه ریاضیه مسلمه در آفاق بود و در آن زمان مسائل ریاضیه به تمامها مؤسس بر قواعد بطلمیوسیه بود و مجسطی در جمیع اقالیم معلم جمیع اهل فنون بود و مبنای رصد بطلمیوس بر سکون عرض و حرکت افلاک بود و نصوص قرآنیه چنانچه می فرماید: و کلون فی فلکن یسبحون مخالف آن. و همچنین از اساس رصد بطلمیوس آفتاب را حرکت فلکی قائل و به نص قرآن آفتاب را حرکت محوری ثابت، چنانچه می فرماید: و شمسو تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم. ولی بعد از آن که اصحاب فنون و ریاضیون هزار سال تدقیق کردند و تحقیق نمودند و آلات و ادوات راسده ایجاد کردند و رصد نجوم نمودند، واضح و مشهود شد و ثابت و متحقق گشت که نص صریح قرآن مطابق واقع و جمیع قواعد بطلمیوسیه باطل. ان فی ذلک لعبرة
للأولی الألباب. این دعای مبارکه که ذکر شد در سوره یس از آیات قرآنیه به شماره 38 و 40 آمده است. حضرت بهاءالله می‌فرمایند و الصلاة و السلام علی مطلع الاسماء الحسنا و صفات العلیا الذی فی کل حرف من اسمه کنزت الاسماء و بهی زین الوجود من الغیب و الشهود و سمی به محمدن فی ملکوت الاسماء و به احمدن فی جبروت البقا و علا آلهی و صحبهی من هاز الیوم الى یوم فیه ینتق لسان العظمت الملک لله الواحد القهار. مضمون بیان مبارک به فارسی چنین است: درود باد به مطلع اسماء حسنا و صفات علیا، کسی که در هر حرفی از اسم او گنجی از اسماء نهاده شده و عالم غیب و شهود به او زینت یافته. در عالم ظاهر به محمد و در عالم الهی به احمد نامیده شده و درود باد بر خاندان او و یاران او. در بیان دیگر می‌فرمایند در ظهور رسول روح ما سوا فدا، علمای مکه و مدینه در سنین اولیه بر اعراض و اعتراض قیام نمودند. نفوسی که ابداً اهل علم نبودند به ایمان فائز شدند. قدری تفکر فرمایید، بلال حبشی که کلمه از علم نخوانده بود به سماع ایمان و ایقان ارتقا نمود و عبدالله عبی که از علما بود به نفاق برخاست. راوی قنم به نفحات آیات به مقر دوست پی برد و به مالک امم پیوست و صاحبان علوم و حکم ممنوع و محروم. این است که می‌فرماید حتی یسیر اعلاکم اسفلکم و اسفلکم اعلاکم، که مضمون بیان به فارسی چنین است: تا این که بلند مرتبه های شما پایین می افتند و پست مرتبه های شما به جایگاه بلند راه می آوند. و نیز می فرمایند حضرت خاتم انبیا روح ما سوا فدا از مشرق امر الهی ظاهر و با عنایت کبرا و فضل بی منتها ناس را به کلمه مبارکه توحید دعوت نمودند و مقصود آن که نفوس قافله را آگاه فرمایند و از ظلمات شرک نجات بخشند، ولیکن قوم بر اعراض و اعتراض قیام کردند و وارد آوردند آنچه را که معشر انبیا در جنت علیا نوحه نمودند. چنان که احبای عزیز می دانید، حضرت عبدالبها مبین آثار حضرت بهاءالله در بسیاری از مکاتیب خیش حقیقت دین مبین اسلام را بر مخالفین و منکرین به نهایت قدرت و قوت ثابت نموده و در سالهای 1912 و 1913 میلادی که بنا بر تقاضای بهائیان اروپا و آمریکا به ممالک غرب مسافرت فرموده‌اند، در بسیاری از معابد و کنائس مسیحی و یهودی و مجامع مادیون به صریح بیان از مقدسات اسلام دفاع فرمودند و حالان که به شهادت مطلعین در آن زمان کسی را یارای آن که نامی از حضرت رسول اکرم در آن معابد و مجامع ببرد نبود است. از آن جمله هیکل مبارک حضرت عبدالبها در خطابه ای که در معبد بزرگ یهودیان سان فرانسیسکو در تاریخ 12 ماه اکتبر 1912 ایراد فرموده اند چنین بیان کردند: حضرت محمد اول خطابی که به قوم خود کرد گفت موسی پیغمبر خدا، تورات کتاب خداست. شما باید مؤمن تورات و جمیع انبیای بنی اسرائیل شوید
و موقن به حضرت مسیح و انجیل جلیل گردید. مکرر می‌فرماید که حضرت موسی از انبیای اولوالعزم صاحب شریعت بود. در صحرای طور خطاب الهی را شنید، با خدا تکلم نمود، الواحی بر او نازل شد. جمیع اقوام و قبائل عرب ضد او برخاستند، عاقبت خدا او را غالب کرد، زیرا حق بر باطل غالب است. ملاحظه نمایید که حضرت محمد در بین اقوام وحشی عرب تولد یافت و زندگانی فرمود. به ظاهر امی و بیخبر بود و اقوام اعراب در نهایت جهالت و همجی، به قسمی که دختران خود را زنده زنده زیر خاک می نمودند و این را نهایت فخر و همیت و علو فطرت می شمردند و در تحت حکومت ایران و رومان در نهایت ذلت و اسارت زندگی می نمودند و در بادیه عرب پراکنده بودند و با یکدیگر حرب و قتال می کردند. چون نور محمدی طالع شد، ظلمت جهالت از بادیه عرب زائل گشت. آن اقوام متوحشه در اندک زمانی به منتها درجه مدنیت رسیدند، چنان که از مدنیت ایشان در اسپانیا و بغداد اهالی اروپا استفاده کردند. حال چه برهانی اعظم از این است؟ و این دلیل واضح است، مگر آن که انسان چشم از انصاف بپوشد و به نهایت اعتصاف برخیزد. و همچنین حضرت عبدالبها در کتاب مفاوضات در جواب سوالات خانم کلیفورد بارنی آمریکایی برای رفع شبهات مغرضین نسبت به رسول اکرم بیاناتی می‌فرمایند که قسمتی از آن را زیارت می‌کنم. اما حضرت محمد، اهل اروپا و آمریکا بعضی روایات از حضرت رسول شنیدند و صدق انگاشتند و حال آنکه راوی یا جاهل بوده و یا مبغض و اکثر راوی ها قسیس ها بودند. به دنبال بیانات مبارکی می فرمایند غزوات حضرت محمد جمیع حرکت دفاعی بوده و برهان واضح آن که 13 سال در مکه چه خود و چه احبایش نهایت اذیت را کشیدند و در این مدت هدف تیر جفا بودند. بعضی اصحاب کشته گشتند و اموال به یغما رفت و سایرین ترک وطن مألوف نمودند و به دیار غربت فرار کردند و خود حضرت را بعد از نهایت اذیت مصمم به قتل شدند. لحاظا نصف شب از مکه بیرون رفتند و به مدینه هجرت فرمودند. با وجود این اعدا ترک جفا نکردند، بلکه تعاقب تا حبشه و مدینه نمودند و این قبائل و اشاعر عرب در نهایت توحش و درندگی بودند که برابره و متوحشین آمریکا نزد اینها افلاطون زمان بودند، زیرا برابره آمریکا اولادهای خیش را زنده زیر خاک نمی نمودند، اما اینها دختران خیش را زنده زنده زیر خاک می کردند و می گفتند که این عمل منبعث از حمیت است و به آن افتخار می نمودند. هیکل مبارک به دنبال بیاناتشون اینطور می‌فرمایند: حضرت محمد در میان این قبائل مبعوث شد و 13 سال بلایی نماند که از دست این قبائل نکشید. بعد از 13 سال خارج شد و هجرت کرد، ولی این قوم دست بر نداشتند. جمع شدند و لشکر کشیدند و بر سرش هجوم نمودند که کل را از رجال و نساء و اطفال محو و نابود نمایند.
در چنین موقعی حضرت محمد مجبور بر حرب با چنین قبائلی گشت. این از حقیقت حال. شما به انصاف ملاحظه کنید، اگر حضرت مسیح در چنین موقعی بود در بین چنین قبائل طاغیه متوحشه و 13 سال با جمیع حواریین تحمل هر جفایی از آنها می‌فرمود و صبر می‌کرد و نهایت از وطن مألوف از ظلم آنان هجرت به بیابان می‌نمود و قبائل طاغیه باز دست بر نداشته تعاقب می‌کردند و بر قتل عموم رجال و نهب اموال و اسیری نساء و اطفال می‌پرداختند، آیا حضرت مسیح در مقابل آنان چه نوع سلوک می‌کردند؟ حضرت ولی امرالله در یکی از آثار مبارکه خیش که اصلش به انگلیسی و خطاب به احبای غرب است به نام روز موعود فرا رسید، درباره دیانت مقدس اسلام و مقام حضرت ختمی مرتبت و ائمه اطهار بیاناتی می‌فرمایند که مضمون آن به فارسی چنین است: نسب حضرت باب که از ذریه امام حسین بوده و شواهد مختلفه و قابل توجه که در تاریخ نبیل درباره روش و سلوک مبشر دیانت ما نسبت به مؤسس و ائمه اسلام و کتاب قرآن مذکور است، و تکریمات جلیه‌ای که حضرت بهاءالله در کتاب ایقان راجع به حضرت محمد و اوصیای حقه او مخصوصاً امام حسین فرید و وحید فرموده، و براهینی که حضرت عبدالبها در کلیساها و کنیسه‌ها به کمال استحکام و بدون بیم و هراس علی رؤوس الاشهاد برای اثبات حقانیت دیانت پیغمبر اسلام اقامه فرموده، و بالاخره شهادت کتبی ملکه رومانیا که در کلیسای انجیلی تولد یافته و با وجود بستگی نزدیک دولتش به کلیسای ارتودکس یعنی دیانت رسمی مملکت مطبوعه او، بیشتر بر اثر قرائت خطابات عمومی حضرت عبدالبها بران شده که اعتراف خود را به رسالت حضرت محمد اعلام نماید، تمام اینها بدون هیچ گونه شک و تردید نظر حقیقی آیین بهایی را نسبت به دیانت مقدس اسلام معلوم و مشهود می سازد. آن مقام شاهانه چنین شهادت می دهد: آثار باهره اش در جمیع اشیا موجود و قوه معنویه اش در کلیه ممکنات مشهود و مودوع. ندای غیبی است که ما را در اعماق قلب سلامی زند و راه هدایت را از طریق ضلالت نشان می دهد. لکن چون اکثر نفوس از این آواز غیبی و ندای درونی زاهل و غافلند، خداوند به صرف فضل و عنایت وجودات مقدسی را مأمور و در بین خلق مبعوث فرموده تا آنکه کلمه اش را در امر حق ظاهر و حقیقت آن را بر نفوس بشری واضح و لائح سازند. ظهور انبیای کرام، ظهور حضرت مسیح، حضرت رسول و حضرت بهاءالله کلن لعجل این مقصد اعز اعلا بوده، زیرا در هر عصر و زمان نوع بشر به نداء الهی و نبع ربانی که خلق را به طریق حقیقت ارشاد و مفهوم حقیقی الوهیت را بر او مکشوف و عیان سازد محتاج و نیازمند است. این است که این ندای ربانی و صوت مقدس که به لسان الهی در هیکل بشری انبیای عظام ساری و جاری است ظاهر می شود تا نفوس انسانی به آذان عنصری اسقاع و حقیقت آن را درک نمایند. حضرت ولی امرالله به دنبال بیانات مبارکه خیش چنین ادامه می دهند: اکنون به جاست سؤال شود که برای اعتراف پیروان حضرت بهاءالله نسبت به مقام ارجمندی که حضرت محمد رسول الله در میان تمام سلسله انبیای الهی داشته چه دلیل بزرگتری لازم دارند، و آیا علما توقع دارند که ما نسبت به دیانت اسلام
چه خدمت بزرگتری انجام دهیم؟ چه شاهد بزرگتری از شایستگی ما بالاتر از این می‌خواهند که در مقاماتی که از دسترس آنها به کلی خارج است، ما شعله ایمان حقیقی و پرشراره برمی افروزیم که به حقیقت رسول الله شهادت داده و از قلم چنین ملکی اعتراف علنی که حقیقتا تاریخی است در باره مبعوثیت آن حضرت من جانب الله به دست می آوریم. راجع به مقام ولایت و ائمه اطهار علیهم السلام، حضرت بهاءالله می فرمایند: ثم اعلم بان الشمس التي نزلت في سورة المباركه اطلاقات شتى و في مقام تطلق على اولياء الله و اعدائه لانهم شموس الولايه بين البريه لولاهم لاخذت الظلمه من على الارض كلها الا من شاء ربك. مضمون بیان مبارک به فارسی چنین است: پس بدان از برای کلمه شمس که در سوره مبارکه در قرآن نازل شده معانی متعدد مراد است. در مقامی اطلاق می شود این کلمه به اولیاء الهی، زیرا آنها شمس ها یا آفتاب های ولایت بین مردم بودند. اگر ایشان نبودند، تاریکی تمام مردم روی زمین را فرا می گرفت. و نیز حضرت بهاءالله درباره تفسیر این آیه از قرآن مجید می فرمایند: والقمر اذا تلاها والقمر رتبة الولاية الذي تلا شمس النبوته ای یظهر بعده لیقوم على امر النبی بین العباد. قمر رتبه ولایت امر الله است که از شمس نبوت می درخشد، یعنی ظاهر می شود بعد از نبوت تا قیام کند بر اعلاء امر حضرت رسول اکرم بین مردم. حضرت عبدالبها می فرمایند: ائمه اطهار مطالع الهام بودند و مظاهر فیض حضرت رحمان، لذا کلام ائمه اطهار را به الهام رحمانی دانیم. و نیز حضرت عبدالبها در آثار مبارکه خیش از حضرت علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علی علیه السلام چنین توصیف می فرمایند: سلطان عرصه علم و حکمت و پادشاه کشور ولایت حضرت علی ابن ابی طالب علیه التحیت و سنا می فرمایند: کمال توحید نفی و صفات امر. و در بیان دیگر حضرت عبدالبها چنین می فرمایند: بدر منیر افلاک علم و معرفت و نقطه مرکز دائره ولایت اسد الله القالب علی ابن ابی طالب علیه التحیت و السنا می فرماید: کل ما فی التورات و الانجیل و الزبور موجود فی الفرقان و کل ما فی الفرقان فی الفاتحه و کل ما فی الفاتحه فی البسملته و کل ما فی البسملته فی الباء و کل ما فی الباء فی النقطته و انا النقطه. در بیان دیگر حضرت عبدالبها در باره حضرت امیر المؤمنین علی علیه السلام چنین توصیف می فرمایند: پادشاه عرصه ولایت و انقاع مشرق علم و حکمت حضرت علی ابن ابی طالب کرمه الله وجهه. و نیز در بیان دیگر چنین از هیکل مبارک حضرت علی توصیف می فرمایند: بلبل بستان تمجید و اندلی به گلستان تجرید
اسدالله القالب علی ابن ابی طالب کرمه الله و چهو به اکمل بیان و افسه تبیان بیان نموده اند و حقیقت این مطلب بلند اعلا را به چند کلمات لطیفه مکشوف و عیان فرموده اند. این است بیان آن حضرت که می فرماید من سأل عن التوحید فهو جاهل و من اجاب عنه فهو مشرک و من عرف التوحید فهو ملحد و من لم یعرف التوحید فهو کافر. مضمون بیان مبارک از امیر المؤمنین چنین است: کسی که از توحید سوال کند جاهل است و کسی که جواب گوید مشرک است و کسی که توحید را تعریف کند ملحد است و کسی که توحید را معترف نشود کافر است. البته یاران عزیز الهی به خوبی می دانند که در آثار بهایی تا چه حد از مقام سید الشهدا حضرت حسین ابن علی علیه السلام تجلیل شده و حتی زیارتنامه ای در نهایت فصاحت برای حضرت امام حسین علیه السلام از قلم حضرت بهاءالله نازل شده که بسیار مفصل است. اینک قسمتی از بیانات حضرت بهاءالله را درباره حضرت سید الشهدا از کتاب مستطاب ایقان برایتان نقل می‌کنیم. جندی از حسین ابن علی اعلا در عرض نبوده که اقرب الالله باشد و آن حضرت بر روی عرض مثلی و شبهی نداشت، لولاه لم یکن مثلهو فی الملک. با وجود این شنیدید که چه واقع شد. الا لعنت الله علی القوم الظالمین. ملاحظه فرمایید غلبه ترشحات دم آن حضرت را که بر تراب ترشح نموده و به شرافت و غلبه آن دم تراب چگونه غلبه و تصرف در اجساد و ارواح ناس فرموده، چنانچه هر نفسی برای استشفا به ذره از آن مرزوق شد شفا یافت و هر وجود که برای حفظ مال قدری از آن تراب مقدس را به یقین کامل و معرفت ثابته راسخه در بیت نگاه داشت جمیع مالش محفوظ ماند. و اگر مراتب تأثیرات باطنیه را ذکر نمایم، البته خواهند گفت تراب را رب الارباب دانسته. و همچنین ملاحظه نما با اینکه به نهایت ذلت آن حضرت شهید شد و احدی نبود که آن حضرت را در ظاهر نصرت نماید و یا غسل دهد و کفن نماید، معذالک حال چگونه از اطراف و اکناف بلاد چقدر از مردم که شد رحال می نمایند برای حضور در آن عرض که سر بر آن آستان بمالند. این است غلبه و قدرت الهی و شوکت و عظمت ربانی. دوستان عزیز بهایی، این بود نمونه هایی از آثار مقدسه جمال اقدس ابها حضرت بهاءالله و حضرت عبدالبها و حضرت ولی مقدس امرالله درباره اسلام و قرآن مجید و حضرت رسول اکرم و ائمه اطهار. بدیهیست اگر بخواهیم آنچه از اقلام این طلعات قدسیه درباره مطالب مذکور نازل شده نقل کنیم، خود کتابی قطور و ساعتها نوار خواهد شد. لذا برای مزید اطلاع احبای عزیز الهی به همین مختصر اکتفا نمودیم تا حقایق این امر مبارک بیش از پیش بر آنها روشن شود.